إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و وقت بخیر خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه قصص حق، داستان راستین قرآنی یا داستانهای راستین قرآنی. به اون داستانهایی گفته میشه که حقیقتهایی رو در بستر تاریخ برامون بازگو میکنه. ولی همونطوری که قبلا هم اشاره کردیم، اون چیزی که مرتبط به داستانهای غیر قرآنی هست یا واقعیت‌هایی هست که اتفاق افتاده یا اتفاقاتی هست که در ذهن انسان شکل میگیره و توقع یا تصور اتفاق افتادنش رو میکنه. اون چی که اتفاق افتاده رو بهش میگیم تاریخ و اون چی که امکان اتفاق افتادنش هست یا در ذهن انسان شکل میگیره اون رو بهش میگیم داستان یا قصه. به عنوان ادبیات داستانی ازش یاد میشه. اما داستانهای قرآنی قصص حق هست، به این معنا که جنبه ها و ابعاد متعدد دیگری هم داره. اولا اون چیزهایی است که اتفاق افتاده و هیچ احدی بر اون اتفاق نه شاهد بوده و نه ناظر، و راه یافتن اون حقیقت ها هم برای انسان امروز بسیار دشوار هست. یا در زمانی که این قرآن کریم نازل شد و در زمانی که وحی الهی بر خاتم الانبیا فرود آمد، در اون زمان به دست آوردن اونها یا پی بردن به اونها غیر ممکن بود. در نتیجه این داستان ها و این قصه های حق و حقیقتی که در قرآن در ارتباط با گذشتگان اومد، اگرچه در ضمن متن قرآن کریم با اهداف بیانگر و هدایتگری این نصوص وارد شده، ولی برامون حقیقت‌هایی رو بازگو کرده که اون حقیقت‌ها دلیل و نشانه‌هایی بر وحی بودن و منبع الهی داشتن قرآن کریم رو دارا هست. منبعی که این کلام الهی رو به نقطه اعجاز میرسونه و اثبات کننده حقانیت و درستی و صحت این کتاب آسمانی رو در بر داره. آیات و نشانه ها و دلایلی هست بر صحت این کتاب آسمانی و بر حجت بودن این کتاب برای همه بشریت در عرصه های تاریخ. به همین صورت این کتاب حقیقت هایی رو در بر داره در ارتباط با آینده‌ای که اتفاق نیفتاده ولی خواهد افتاد. ساخت ذهن بشر نیست، ادبیات داستانی نیست، قصص حق هست. حقیقت هایی هست که اتفاق خواهد افتاد و برای اتفاق افتادن اونها دلایل و برهان های علمی در بستر تحقیق و پژوهش علمی ظاهر خواهد شد. باز هم قصص حق است. به هر حال ما در ارتباط با گونه‌های مختلف این قصه ها، در ارتباط با جنبه‌های متعدد هدفمندی که این داستان‌ها در بر داره، در ارتباط با اهدافی که در ضمن سوره‌های مختلف این قصه ها دنبال میکنه و به همین صورت در ارتباط با تکراری که این داستان‌ها و قصه ها در قرآن کریم با خودش داره که این تکرار در هر جایی به صورتی با
الفاظی و با تعبیرات مختلفی مشاهده میشه. در ارتباط با این مطالبی رو در برنامه‌های پیشین اشاره کردیم. در این برنامه خواهیم پرداخت به یکی از مهمترین داستان‌هایی که در قرآن کریم بهش اشاره شده و علم بعد از 14 قرن تونسته اون رو تا حدی کشف بکنه. داستان خلقت، بدو خلقت. آفرینش یک نوع عظمتی رو با خودش داره که این عظمت همه رو در مقابلش شگفت به شگفت در میاره. این کهکشان ها و عظمت این کهکشان ها و وسعت این خلقت، همه اینها که میلیاردها سال سابقه تاریخی داره، همه رو به پژوهش میاره، به تفکر و تأمل میاره که ابتدای این داستان و ابتدای این آفرینش از کجا آغاز شد، چگونه آغاز شد. همونطوری که ما هر چیزی رو میبینیم به هر حال ابتدایی داره و ما در خلقت هر چیزی رو براش انتهایی میبینیم. موجود زنده رو میبینیم متولد شد و بالاخره روزی هم فوت کرد. ابتدای این آفرینش رو ما در کجا بتونیم ببینیم و در کجا سراغ بگیریم؟ این سوالی هست که ذهن پژوهشگران و دانشمندان مختلف کیهانشناسی فیزیک رو با خودش در قرنها مشغول داشته. قرآن کریم در سوره انبیا ضمن یادآوری یکتایی و یکتاپرستی و الوهیت یکتای الله متعال به چالش میکشونه و سوالی رو میکنه که اون سوال تأمل برانگیز هست. محققین رو به پژوهش و تحقیق میکشونه. در سوره انبیا آیه 30 الله متعال میپرسه، میگه اولم یر الذین کفروا، آیا مشاهده نمی کنند؟ آیا نگاه نمی کنند؟ آیا نگاه بصیرت و تحقیق هست؟ اونایی که ناباورند، ان السماوات والارض کانتا رتقا، که آسمان ها و زمین با هم پیوسته یا با هم پیوند خورده یک جا بود. ففتقناهما، ما اینها رو از هم جدا کردیم. و جعلنا من الماء كل شیء حی، و هر موجود زنده ای رو ما از آب آفریدیم یا اون رو به وجود آوردیم. افلا یؤمنون، آیا باز هم ایمان نمیارند؟ این اسلوب قرآنی، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد، آیا تأمل نمی کنند، تدبر نمی کنند، نگاه نمی کنند؟ اینها اونجایی که نگاه کردن عینی نیست، اینجا نگاه بصیرت هست. یک نگاه عینی هست، یک نگاه بصری هست و یک نگاه بصیرت هست. نگاه بصیرت نگاه عقل و خرد هست. آیا نمی اندیشند، تفکر نمی کنند، نگاه نمی کنند به پروردگار متعال چه کار کرد با اصحاب فیل؟ الم تر کیف فعل ربک بعاد، چه کار کرد پروردگار متعال با قوم عاد؟ آثارشون هست، ببینید، تأمل کنید، تاریخشون رو میدونید. مثل این اسلوب رو، مثل این سبک قرآنی رو ما در اینجا میبینیم که الله متعال میاره این رو هم به صورت یک داستان. همونطوری که میگه الم تر کیف فعل ربک بعاد، همونطوری که میگه الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، به همین سبک و با همین اسلوب میگه اولم یر الذین کفروا، اینه که کفر می‌ورزند آیا تأمل نمی کنند؟
ان السماوات والارض کانتا رتقا، که آسمان ها و زمین همشون با هم پیوسته بود و ما اینها رو فتح کردیم، از هم جدا کردیم. امروز نظریه بیگ بانگ یکی از مقبول ترین نظریه ها در ارتباط با بدو خلقت است. و جالب اینجاست که این نظریه، این تفکر علمی رو دانشمندان غیر مسلمان، روسی، فیزیکدانان و اخترشناسان، کیهانشناسان روسی و اروپایی بهش رسیدند. در ابتدای قرن 20 در مقابل دیگر نظریاتی که وجود داشت، این نظریه مقبولیت حاصل کرد و دلایل علمی هم با خودش داره. به صرف نظر از جزئیات این نظریه که قرآن هم اصلا قرآن کتاب کیهانشناسی نیست، قرآن کتاب فیزیک نیست، قرآن کتاب شیمی نیست، قرآن کتاب گیاهشناسی نیست، ولی قرآن کریم برامون حقایقی رو از آفرینش یاد آور میشه، قصه ها و داستان هایی از حقیقت های اتفاق افتاده رو میگه که اون قصه ها و اون داستان ها به غیر از وحی هیچ منبع دیگری نمیتونه داشته باشه. شما تصور کنید، فرض بذارید که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میخواست مردم رو به نحوی به پشت سر خودش، پیرو خودش قرار بده و رهبریت اجتماعی جامعه رو به دست خودش بیاره. فرض کنید مثلا، فرض کنید همچین انسانی می بود که تمام سیرت و زندگی او برخلاف این موضوع صدق میکنه، تمام زندگی و سیرت و سلوکش برخلاف این موضوع هست. ولی ما فرض کنیم این موضوع رو به عنوان یک فرضیه اگر بذاریم، چه معنا و چه لزومی داره که این چنین الفاظی رو بیاره؟ چرا خودش رو به چیزی رو مطرح بکنه به عنوان تأمل و تفکر برای اثبات وجود خودش، حقیقت خودش، جایگاه خودش، مقام خودش، چیزی رو بگه که اصلا برای مردم اون زمان هیچ پیام به معنا و مطلب خاصی رو نمیتونست داشته باشه. ولی خطاب غیر مؤمنین هستند و در عین حال برای غیر مؤمنین جای تأمل و جای تفکر و جای تفحص رو دروازه‌شو باز میکنه. و برای قرآن کریم خلود و جاویدانگی رو به سطح میرسونه که این کتاب جاویدانی هست. قرون اولیه میدونستن که این قرآن منبع وحی داره، در نتیجه حقایقی رو در بر داره که اون حقایق فراتر از توان و قدرت ادراک بشر هست. معجزه در اینجاست. یه مطالبی رو برامون میگه که به عنوان دلیل و حجت و برهان بر اثبات نبوت قاطعانه دلیل هست. این هم از این اون آیات هست. هیچ لزومی نداره که پیامبر صلی الله علیه و سلم در اون چنین موقعیتی فرضاً که ما گفتیم اگر فرض کنیم این چنین جمله‌ای رو به زبان بیارن و این چنین مطلبی رو بگن. اونم در کجا؟ در ضمن و ما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیه انه لا اله الا انا فاعبدون و قالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مکرمون. در سیاق و سباق آیاتی که بیانگر توحید و یکتایی الله متعال هست، بیانگر یکتایی رب ذوالجلال هست، مبرأ بودن از داشتن همتا و فرزند هست، پاک بودن او از هر گونه شرک هست و همه بندگی و اطاعت او رو به جا آوردن هست. در این سیاق که یکتایی الله متعال در ضمن این حاکمیت و در ضمن این سلطه قائم بر جهان آفرینش داره بیان میشه، الله متعال
میگه اولم یر الذین کفروا، این کسانی کفر ورزیدند. این جمله جاویدان موند، از 14 قرن پیش تا به امروز این پیام موند تا تأمل کنند و تفکر کنند و امروز جهان به این نتیجه برسه که این جهان آفرینش در ابتدا توده گاز بوده، با هم پیوسته انرژی با ماده با هم یک جا بوده و در ضمن یک انفجاری این توده گاز از هم جدا شده و در بستر تاریخ و زمان در اتفاقاتی که براش الله متعال در مسیرش گذاشته آسمان ها شکل گرفته و به همین صورت کهکشان ها شکل گرفته، به همین صورت موجودات زنده به وجود اومدن و حیات و زندگی خلقت ادامه پیدا کرده. این فتق و این رتق ابتدایی رو الله متعال نه به عنوان یک قانون برامون یادآور میشه تا اینکه ما معلوماتی در این رابطه بگیریم، بلکه به عنوان یک موضوع تأمل برانگیزی. کون الله متعال که رتق و فتق این جهان رو از ابتدا به دست داشته، در هر موقعیتی در اختیار او هست، همیشه همه زیر سلطه او هستند. تمام این کهکشان ها در سلطه و حاکمیت و زیر امر و اطاعت او زندگی رو سپری میکنند. شما هم ای بنده این مسیر رو انتخاب کن و اطاعت و عبادت او رو بکن و بدون که هیچ موجود مقربی به الله نیست مگر اینکه با عبادت قرب به الله حاصل کرده، نه با اینکه فرزند الله نعوذ بالله باشه، یا اینکه جانشین الله باشه، یا اینکه به همین صورت اشتراکی در نظام و حاکمیت الله داشته باشه، بلکه با عبودیت الله متعال مقام خودش رو به دست آورده. لا یسبقونه بالقول و هم به امره یعملون. تمام اینهایی که شما اونا رو مقدس میدونید، براشون مقام منزله قائل هستید، اونها هیچ سخنی رو پا فراتر نمیذارن از الله متعال و هیچ چیزی رو جلوتر از او نمیگن و امر الله متعال رو پیرو میکنند. این بود آغاز خلق که برامون مسیر آفرینش رو تعیین کن است و مسیر حیاتمون رو هم وضاحت میکنه. اعجاز قرآن کریم در اثبات مسیری که برای همه ما هماهنگ با این جهان آفرینش جهت سعادت و خوشبختی ما رو تعیین کنه است. تا برنامه دیگه الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.